بسم الله الرحمن الرحیم. عبدالجلیل شیرزاد هستم. 23 سال سن دارم. صنف اول 15 ادبیات در پانتون کابل. خب دوستا برای من انگیزه دادن و مرا تشویق کردن که خودت میتونی، استعداد داری و وقتی که حرکت بکنی حتما مطمئن هستیم که پیش برده میتونی. آگاهی مردم در برابر یک معلول و همچنین سوالهای بیجای یک معلول هست. مثلا یک نابینا تیر میشه که پیسر در دستش میشه قاری صاحبی چندی است، اول که قاری صاحب گفتنش غلط یا مرا شناختی. متاسفانه از این سوالا زیاد است که باید از این سوالا پرسان نشه. کتاب نظم در دری و این را در بریل تبدیل کردیم، یعنی کتاب بینایی را در خط بریل ما تبدیل کردیم که برای سهولت خود ما. امروز از ریکارد میکنیم، ثبت میکنیم و دوباره میشنویم و همو چیز را یادداشت میکنیم. با ما دادی دو چشمی عشق بارا، با ما دادی دو چشمی عشق بارا. همه اتباع افغانستان نگران این مسئله است که مسئله صلح باید پایدار شود و صلح برقرار شود و نظر شخصی من است که صلح باشه، در آرامی ما زندگی بکنیم، زودتر میتونیم پیشرفت بکنیم و به موفقیت هایی که میخوایم برسیم.